سلام دوستای عزیز، خدا کنه همگیتان خوب باشین. امروز کلچه تندوری تیار میکنم که خودم بسیار زیاد خوش دارم کلچه تندوری را. خدا کنه شما را هم خوشتان به. مواد لازم: اول یک قاشق چایخوری خمیر مایه را همراه 2 قاشق غذاخوری شیر گرم و نیم قاشق شکر یا بوره مخلوط میکنیم و برای چند دقیقه میگذاریم تا که برسه. چهار عدد تخم مرغ، همراه همزن برقی یا همزن دستی خوب مخلوطشان میکنیم. یک گیلاس ماست مندازیم، نیم گیلاس روغن اضافه میکنیم و 2 گیلاس بوره یا شکر اضافه میکنیم. خوب مخلوط میکنیم تقریبا برای 4 دقیقه. خوب هم میزنیم که بوره حل شود. خمیر مایه را اضافه میکنیم. هیل به قدر ضرورت. بعد از او 5 گیلاس آرد اضافه میکنیم که ما عکس می آرده که گرفتیم در موندیم که دیده شود که از کدام آرد اضافه میکنم. 1 قاشق چایخوری بیکینگ پاودر، 1 قاشق چایخوری بیکینگ سودا، جوش شیرین یا پلی میگیم ما. نمک بسیار کم اضافه میکنیم و مخلوط کرده میریم. آرد کم کم اضافه کرده میریم. این آرد گندمی رنگ است، آرد سفید نیست و آرد سیام نیست، چرا آرد سیاه سبوز گندم زیاد داره. این یک کمک گندمی رنگ است و در بسیار خوراک فروشی های افغانا و پاکستانی ها و عربا پیدا میشه. حتی در بسیاری از خوراک فروشی های کانادایی هم پیدا میشه و من یقین دارم که در سرتاسر دنیا پیدا میشه. دوستای عزیز، وقت خمیر کردن به خاطر که در دست نچسبه خمیر زیاد دستکش استفاده میکنیم و همچنان یک ذره روغن هم در دست خود زده میریم که خمیر کردن آسان شود. سرش میپوشانیم و برای 3 ساعت میمونیم که خمیر استراحت کنه و برسه. خب خمیر رسیده و 2 حصه تقسیمش میکنیم و هر کدامش به زوالای خورد تقسیم میکنیم. اگر یک قسم تقسیم شود همه کلچه ها یک برابر میه. در وقت زوال کردنم کمی از روغن استفاده میکنیم که در دست نچسبه خمیر. دو عدد زردی تخم جدا میکنیم برای همراه 1 قاشق شیر. خوب مخلوط میکنیم که پسان برای جلایش کلچه کار داریم.
زواله های خمیرام این قسم قرار که میبینین دوستای عزیز همراه کارد شکل میدیم و داخلش یک کم چقر میسازیم روی کلچه را به شکل دلخواه خود نقش میدیم کت پنجه یا کارد یا کت یک چیز گرد میتونین که نقش بتینش و بعد از او سرش زردی تخمه کمی امرای برس میزنیم بعد از او سیادانه و خشخاش میندازیم داش قبلا روشن میکنیم و کلچه ها را به حرارت 350 درجه فارنهایت یا 176 درجه سانتیگراد برای 15 الی 20 دقیقه میپزیم و این کلچه ها زود پخته میشن متوجه باشین که نسوزن دوستای عزیز کلچه تندوری آماده شد بسیار خوش رنگ نرم و خوشمزه است ما چندین بار تیار کردیم حتما امتحان کنین خوشتان میآید از توجهتان تشکر دوستای عزیز اگر از ویدیو خوشتان آمد لایک و سابسکرایب از یادتان نره روز و روزگار همگیتان خوش